درود دوستان، وقتتون بخیر. 11 داستان زیبا و شنیدنی از ملا نصرالدین. اولین داستان: الاغ از مادرت اطاعت کن. صدای هاشوهون زیادی در اطراف ملا نصرالدین که در بازار الاغ فروشان ایستاده بود به گوش می رسید. الاغ فروشان دور و بر ملا را گرفته بودند و غوغای عجیبی به راه انداخته بودند. هر یک از آنها از روی رقابت به ملا می گفت در همه دنیا الاغی به خوبی الاغ من پیدا نمی شود. واقعا عجب مال خوبی است. ملا هم ریش قهوه‌ای خود را می خاراند و به این حیوانات آرام و سر به زیر فکر می کرد. الاغ کوچک و سفیدش هنوز به خوبی توانایی خدمت کردن به او را داشت، اما کم کم رو به پیری می رفت. وضع و قیافه ملا در میان عرعر الاغ‌های و جنجال الاغ فروش‌ها خیلی تماشایی بود. او با آن لباس مشخص که به تن داشت آدم مهمی به نظر می رسید. برای همین بود که همه الاغ فروش‌ها می خواستند با او معامله کنند. سرانجام ملا از یک الاغ جوان سفید خوشش آمد، چون تکان دادن گوش‌ها و عرعر کردنش او را الاغ خیلی عاقل و پرکاری نشان می‌داد. ملا در حدود نیم ساعت با صاحبان چانه زد. صاحب الاغ مرتباً بر محاسن حیوان می افزود و در عوض ملا عیب‌های بیشتری از آن می گرفت. در تمام این مدت ملا و صاحب الاغ بر سر 1 دینار بالا و پایین چانه می زدند. عاقبت هر دو به نیم دینار راضی شدند. با اینکه هر دو از این معامله خوشحال بودند، ادعا می کردند که ضرر کردند و ورشکست شدند. ملا افسار الاغ جوان را به دست گرفت و بر الاغ پیر و فرسوده‌ای سوار شد تا راه دور و دراز ده را طی کند. در جاده خشک و بی آب و علف بیرون شهر چیز تازه‌ای وجود نداشت که ملا را سرگرم کند. جاده همان جاده پرپیچ و خم قدیم بود. تماشای مناظر اطراف و کوه‌هایی که هنوز از زمستان گذشته برف داشتند برای ملا هیچ تازگی نداشت. روز گرمی بود، هوا گرمتر و گرمتر می شد. ملا می دانست که الاغ پیر با وفایش می تواند بدون راهنمایی به سوی آخرش برود. به همین جهت گریه طناب الاغ تازه‌اش را امتحان کرد و خود را به دست الاغ پیرک سپرد. چیزی نگذشت که ملا روی الاغ خود به خواب خوش و عمیقی فرو رفت. در همین موقع 2 دهاتی که برای انجام کاری به شهر می رفتند به ملا برخوردند و متوجه شدند که سر او در حال خواب تکان می خورد. به طرف او رفتند و درباره الاغ ملا به زمزمه پرداختند. مسعود به دوستش گفت: ببین ملا چه الاغ خوبی را به دنبال خود می کشد. سلیمان در جواب او گفت: به نظرم در بازار آن را به قیمت خوبی بخرند. مسعود فکری کرده به سلیمان گفت: ببین ملا توی چرت است. حالا اگر تو جایت را با الاغش عوض کنی او متوجه هیچ چیز نمی شود. می دانی چه کار باید کرد؟ طناب را دور گردن خودت بیانداز و آن را بکش و نگه دار تا ملا نفهمد. آن وقت تا ده با او برو. من همین الاغ را به بازار می برم و به قیمت خوبی می فروشم. سلیمان گفت: اگر خودت این کار را بکنی خیلی بهتر می شود. مسعود با ناراحتی به سلیمان یادآوری کرد که مگر پای مرا فراموش کردی؟ پیرمردی مثل من چطور می تواند با این پا دوباره این راه را برگردد؟ بعد از کمی گفتگو سرانجام سلیمان راضی شد. حلقه طناب را از گردن الاغ خارج کرد و به دست مسعود داد. آن وقت حلقه طنابی را که به دست ملا بود به گردن خود بست و دنبال ملا به راه افتاد. مسعود هم بیدرنگ راه بازار را در پیش گرفت. ملا که سوار بر الاغ پیر خود بود سلیمان الاغ را یدک می کشید. بیچاره سلیمان دنبال خر ملا کشیده می شد و گرد و خاکی را که آن حیوان به راه می انداخت تنفس می کرد. هر چند وقت یک بار ملا از خواب می پرید و کشیدگی طناب را که دور بازوی خود بسته بود حس می کرد و لحاظ الاغ جوان خیالش راحت می شد.
سلیمان هم سعی میکرد مانند الاغ‌ها قدم بردارد تا صدای برخورد پایش بر زمین با صدای پای الاغ ملا فرق نکند. ملا آنقدر خسته و خواب‌آلود بود که همین صدای و کشیدگی طناب برایش کافی بود و به خود زحمت نمیداد تا پشت سر خود را نگاه کند. پس از مدتی الاغ پیر ملا جلوی در آخرش ایستاد و ملا از تکان الاغش بیدار شد. زبیده زن ملا وقتی که از آمدن شوهرش باخبر شد، کلون در را باز کرد. ملا مغرور و سرمست از معامله خوبی که کرده بود وارد شد و به زبیده گفت: ببین چه الاغ خوبی از بازار خریدم. زنش با تعجب پرسید: کدام الاغ؟ از چه صحبت می کنید؟ ملا وقتی که تعجب زنش را دید به عقب نگاه کرد و تازه متوجه شد که به جای الاغی که خریده جوان ایستاده است. سلیمان هم با طناب به گردنش پشت خر پیر ملا ایستاده بود و دو دل بود که ارعر کند یا نه. ملا فریاد زد: تو کی هستی؟ پس آن الاغ خوب و زرنگی که خریده بودم کجاست؟ سلیمان سر به زیر انداخت و جواب داد: آن الاغ من هستم. سلیمان پسر زرنگی بود و به موقع می توانست از پیش خود قصه بسازد. من زمانی بچه آدم بودم. چون حرف مادرم را گوش نکردم به شکل الاغ در آمدم. اما وقتی که اربابی به خوبی شما پیدا کردم دوباره به شکل اصلی خودم در آمدم. از شما خیلی متشکرم که اینقدر به من خوبی کرده اید. ملا ریشش را خاراند و به فکر فرو رفت. نمیدانست که از بخت اقبال این پسر خوشحال باشد یا به حال الاغ آدم شدهش تأسف بخورد. پس از مدتی رو به سلیمان کرد و گفت: من پول زیادی برای تو دادم، اما در هر صورت حالا دیگر تو به درد من نمیخوری. به یک شرط آزاد هستی و میتوانی بروی. سلیمان قول داد هر کاری که برای آزادیش لازم باشد انجام دهد. ملا گفت: شرط من این است که تو به من قول بدهی که همیشه از مادرت اطاعت کنی. فوراً به خانه‌ات برگرد و از حرفهای مادرت اطاعت کن. اگر این کار را بکنی همیشه از بدبختی دور خواهی بود. سلیمان هم به ناچار قول داد و آزاد شد. روز دیگر ملا مجبور شد به بازار برود و الاغ دیگری بخرد تا جای الاغ پیرش را بگیرد. در بازار ملا ریش قهوه‌ایش را می‌خاراند و الاغ‌هایی را که آنجا بودند با هم مقایسه می‌کرد. آنجا همه جور الاغی از الاغ سفید گرفته تا سیاه و خاکستری دیده می‌شد. ناگهان ملا متوجه الاغی شد که تکان گوش‌ها و ارعرش آشنا بود. وقتی که خوب دقت کرد از شکل پالانش او را شناخت و دید همان الاغی است که دیروز به بچه آدم تبدیل شده بود. ملا آستین‌های آویزانش را تکانی داد و به سوی الاغ پیش رفت و در گوشش گفت: ای پسر بد، تو به من قول داده بودی که از مادرت اطاعت کنی. باز از فرمان او سرپیچی کردی؟ حالا ببین چه به روزگارت آمده. اما الاغ سفید از حرفهای ملا چیزی نفهمید. فقط گوشهایش را تکان داد و ارعر کرد. لحاف ملا. شب بسیار گرمی بود و نمیشد در اتاقهایی که پنجرهایشان کوچک و بالا بود خوابید. ملا نصرالدین و زنش تشک‌های خود را به بالای پشت بام برده بودند تا از هوای آزاد استفاده کنند. آنها با خود یک لحاف هم برده بودند. لحافی که دست دوزی بود و زن ملا با دستهای هنرمندش و به وسیله سوزنهای مخصوص آن را دوخته بود. آنها لحاف را برای احتیاط با خود آورده بودند تا اگر نزدیک سحر هوا سرد شد آن را به روی خود بکشند. ستاره ها مثل نقره روشن و درخشان بودند و به نظر مردمی که روی تشک‌های خود طاق‌باز خوابیده بودند خیلی نزدیک جلوه می‌کردند. ملا و زنش هنوز چشمشان گرم نشده بود که بر اثر صدای قیل و قال و داد و فریاد چند نفر که در کوچه با هم دعوا می‌کردند از خواب بیدار شدند.
صدای ضربات چوب و باز شدن در و پنجره همسایه هایی که میخواستند از ماجرا با خبر شوند و همچنین صدای پای افرادی که از هر گوشه خیابان برای مداخله و شرکت در دعوا میرفتند به این جار و جنجال کمک میکرد. زن ملا با ناراحتی گفت: اگر من مرد بودم میرفتم و میفهمیدم که دعوا بر سر چیست. با شنیدن این حرف حس کنجکاوی ملا تحریک شد. دیگر حرف و مجادله لازم نبود. او میخواست وسط معرکه باشد و مردم را نصیحت کند. بدون شک عقل و خرد قاضی ده لازم بود تا مردم از دعوا دست بکشند. ملا خیلی عجله داشت و دیگر دیر بود که پایین برود و توی خانه به دنبال عبا و عمامش بگردد. لحاف دستدوزی را دور شانه خود انداخت و کفش‌های راحتی لب برگشتی و پاشنه خمیدی خود را به پا کرد و با عجله زیاد از پله‌هایی که پشت بام را به حیاط وصل می‌کرد پایین آمد. در خانه صدایی کرد و ملا به خیابان دوید و در حالی که لحافش در اثر جریان هوا تکان می‌خورد فریاد کشید: چی شده؟ چی شده؟ چه خبره؟ ملا به مردمی که دعوا می‌کردند نزدیکتر شد. صدایش را بلندتر کرد: بس است، دیگر دعوا نکنید. برگردید توی خانه‌هایتان. به شما میگویند دعوا را تمام کنید. ولی مردمی که دعوا می‌کردند حال و حوصله شنیدن امر و نهی نداشتند. کار به جاهای باریک کشیده بود و ملا که با سری کچل و لحاف دوش به میان دعوا آمده بود نه تنها نتوانست کاری از پیش ببرد، بلکه مردم به طرف او هجوم بردند و یکی از آنها گفت: برو بابا، برو پی کارت، و با چوب هایی که در دست داشتند ضرباتی به کله کچل ملا وارد ساختند. عده‌ای هم لحاف ملا را از اطراف و جهت‌های مختلف می کشیدند. لحاف آن که محکم بود و با بهترین پنبه درست شده بود، ولی در برابر چنین کششی دوام نیاورد و پاره شد و هر تکه آن به دست کسی افتاد. سرانجام ملا چاره‌ای جز فرار نیافت، در حالی که جز تکه کوچکی از لحاف فرایش باقی نمانده بود. راه خانه خود را در پیش گرفت. زن ملا دم در به شوهر خود برخورد. با آنکه برای شوهر کتک خوردی و کوفته شدهش خیلی ناراحت بود، اما کنجکاویش بیشتر بود. به همین جهت از ملا پرسید: دعوا بر سر چه بود؟ ملا جواب داد: سر چیز مهمی نبود. و در حالی که سر باد کردهش را میمالاند از جلوی زنش رد میشد تا وارد خانه شود، ادامه داد: آنها بر سر لحاف من دعوا میکردند. صدایی از منار. مولا نصرالدین از اینکه هر روز از پله‌های منار مسجد ده بالا می رود و وارد ایوان کوچکان می شود تا اذان بگوید خوشحال بود. او همیشه از صدای خودش که مردم ده را می خواند تا برای نماز آماده شوند خوشش می آمد. روزی مولا از بالای منار اذان می خواند. از قضای روزگار آن روز از آهنگ صدایش بیشتر از همیشه خوشش آمده بود. همانطور که از بالای منار اذان میگفت و اطراف و به سقف‌های کلبه‌های ده نظر دوخت. تپه‌های قهوه‌ای رنگ را دید که همچون دایره‌ای اطراف ده را محاصره کردند. به دشت پایین تپه‌ها فکر کرد. همانطور که اذان میگفت و لبخندی بر لب داشت و درباره طول صدای خود و امواج بی پایان آن هم فکر میکرد. هرچه ملا پیشتر فکر میکرد صدایش بلندتر میشد. همین که حرف آخر از آن را زد با عجله زیاد دو پله یکی از پلکان مارپیچ منار پایین دوید و همین که به پله آخر رسید کفش‌های کهنه را با لبه برگشتی و پاشنه خمیدش پوشید و بدون معطلی از منار بیرون دوید. آنقدر عجله داشت که در منار را هم پشت سرش نبست. با عجله می‌دوید و عبایش در هوا تکان می‌خورد. به بیرون ده و به سوی مزارعی که آب دور برشان را گرفته بود رفت و به جانب کوه و دشت دوید. او باید جواب سؤالی را که برایش معما شده بود بفهمد.
چنان تند می‌دوید که تمام دهقانان متوجه او شدند و بچه‌هایی که در آب نهر بازی می‌کردند از بازی دست کشیدند و نگاهش کردند. زنان روبندشان را انداختند و به ملا خیره شدند. گله‌های شتر که در سر راه او بود با تعجب کنار می‌رفت و گوسفندهایی که مشغول چرا بودند با ترس زیاد از جاده فرار می‌کردند. خانواده‌ای که سوار بر الاغ بودند و می‌رفتند به او علامت دادند که از سر راه آنها کنار برود و پرسیدند با این عجله کجا می‌روی؟ اما ملا چنان تند می‌دوید که قبل از این که جوابش به گوش آنها برسد باد آن را با خود برد. همانطور که ملا می‌دوید حشمت را دید که بر اسبی سوار بود و از مزرعه برمیگشت. زار اسب خود را برگرداند و نزد ملا رفت و پرسید کجا چه عجله‌ای داری؟ ملا جواب داد امروز صدای من از بالای منار خیلی قشنگ و خوب بود. حشمت دوست ملا تصدیق کرد البته، اما با این عجله کجا داری میروی؟ ملا بیان که صدایش را کم کند بریده بریده گفت من دارم میرم که بفهمم صدای من تا چه فاصله ای رفتی و تا کجا اونو شنیدن. بالای منار و پایین منار. ملا نصرالدین سر به آسمان بلند کرد و به آفتاب سوزان خیره شد. آفتاب به بالاترین محل خود رسیده بود و یک راست بر سر ملا میتابید. چند دقیقه دیگر ملا به بالای منار میرسید. آن وقت چیزی نمیگذشت که صدای او برای گفتن اذان ظهر در تمام شهر میپیچید. ملا با پاشنه کفش پهلوی الاغ کوچک سفید خود فشار آورد تا تندتر برود. ملا از اینکه انتخاب شده بود تا برای مدتی که از آن گوی مخصوص مسجد جمعه مریض است از منار بلند به جای او از آن را بگوید بسیار مغرور و سرمست به نظر می رسید. ولی ملا همیشه از بالای منار کوتاهی که در مسجد کوچک ده بود از آن ظهر را می گفت و به همین جهت عده کمی مثلا 100 خانوار صدای او را از نزدیک می شنیدند و اگر صدای او کمی لرزش پیدا می کرد همه متوجه می شدند. ولی حالا که می خواست از بالای بلندترین منار از آن بگوید این لرزش خفیف ممکن بود به گوش کسی نرسد و صدای کاملا رسای او در فضا طنین اندازد. ممکن بود صدای او چنان صاف و خوب باشد که پادشاه رسما از او دعوت کند تا از بالای منار با شکوه سلطنتی از آن بگوید. ملا از مدتی پیش خود را برای این روز بزرگ حاضر کرده بود. پیش قهوه‌ای‌اش شسته و شانه زده بود. انبامش از همیشه سفیدتر و تمیزتر بود، چون زبیده زنش روز قبل آن را در چشمه‌ای که از خارج شهر می‌گذشت تا می‌توانست پاکیزه شسته بود. عبای ملا هم از همیشه تمیزتر بود، فقط کمی گرد و خاک داشت که آن هم در بین راه ده به شهر بر آن نشسته بود. هنوز ظهر نشده بود که او در جلوی منار بزرگ از الاغ خود پیاده شد. عرق صورتش را با گوشه آستین بلندش پاک کرد و به سوی در منار به راه افتاد. وقتی که چشمش به پلکان مارپیچ منار افتاد لرزه بر تنش افتاد. چون تازه از روشنایی وارد منار تاریک شده بود نمیتوانست خوب ببیند. ولی وقتی که چشمش به تاریکی عادت کرد به نظرش رسید که این پله ها تمامی ندارد. حتما اگر او ملای این مسجد بشود الاغش را تمرین میدهد تا او را از این پلکان بی پایان بالا ببرد. ملا خیلی دلش میخواست که قبل از بالا رفتن استراحت کاملی روی پله ها بکند، ولی به یادش آمد که دیگر چیزی به ظهر نمانده و از آن ظهر را باید شروع کند. به ناچار عبایش را قدری بالا گرفت تا به پله ها نگیرد و بعد با زحمت زیاد بالا رفت. از هر پله‌ای که بالا میرفت صدای هن هن نفسش بلندتر میشد. از زور خستگی دلش برای منار کوچک ده تنگ شد، چون با 2 نفس میتوانست به بالای آن برود. ملا به ناچار راه خود را ادامه داد. هن و هن و هن. عاقبت پس از مدتی زحمت به سر باریک منار و هوای آزاد رسید و وارد ایوان آن شد.
به دیوار تکیه داد تا نفسش سر جا بیاید. به پایین نگاه کرد تا ببیند چقدر بالا آمده. آن پایین مرد ژنده پوشی ایستاده بود و خیره به ملا نگاه میکرد. مرد ژنده پوش فریاد کشید: تو را به خدا بیا پایین. بیا پایین، چیز مهمی باید به تو بگویم. ملا جواب داد: گوشم با توست، داد بزن میفهمم. مرد گفت: محال است. من باید از نزدیک با تو حرف بزنم. ملا گفت: پس من اول اذان ظهر را میگویم، بعد میآیم پایین ببینم چه میخواهی. مرد ژنده پوش دوباره داد کشید: فایده ندارد، آن وقت دیگر دیر می شود. تو را به خدا همین حالا بیا پایین. ملا خود را برای اذان ظهر آماده کرد و نگاهی هم به پایین انداخت، اما کسی را به جز مرد ژنده پوش در آنجا ندید. فقیر انقدر داد و فریاد را انداخته بود که گویی زندگی مردم به حرف او بستگی دارد. ملا نگاهی به آسمان کرد و پیش خود گفت: خدا بدش نمی آید اگر اذان ظهر کمی دیرتر خوانده شود. شاید پیغام این مرد واقعا مهم باشد. شاید هم از طرف شاه پیغامی برای من داشته باشد. هرچند از وضع و قیافش معلوم است که قاصد شاه نیست، اما آدم نمی تواند مطمئن باشد. ملا وقتی که در تاریکی به پله ها نگاه کرد، باز هم لرزه به تنش افتاد. اما خود را قانع کرد و با عجله از پله ها پایین آمد. این بار حس کرد که راحت می تواند پایین برود. احساس عجیبی داشت، حس می کرد که سبکتر شده است. شکمش به قلقلک افتاده بود. وقتی که به پایین منار رسید، قدری به دیوار تکیه داد تا شهر و درختان دور سرش چرخ نخورند. وقتی که سرگیجه‌اش برطرف شد، مرد فقیر را دید که به سویش دست دراز کرده است. من گرسنه‌ام، زنم مریض است و 7 بچه‌ام گرسنه‌اند. هرچی به من بدهی خدا عوضش را به تو خواهد داد. ملا خیلی اوقاتش تلخ شد. تمام این راه را با این همه عجله آمده بود تا به التماس این گدا گوش کند. او همیشه می توانست این ناله زاری را در هر گوش از خیابان بشنود. برای چند دقیقه ملا نمی دانست چه بگوید. پس از مدتی فکری به خاطرش رسید. سرش را جلو برد و آهسته گفت: با من بیا به بالای منار. مرد گدا گفت: آها نه، می توانی همینجا چیزی به من بدهی؟ ملا گفت: محال است، باید با من به بالای منار بیایی. مرد گدا دستی را که دراز کرده بود پایین انداخت و به فکر فرو رفت. ملا از او خواسته بود که در عوض پولی که می‌خواهد به او بدهد کاری کند و تکانی بخورد. اما او انتظار داشت که بدون زحمت چیزی به دست بیاورد. واقعا راه درازی بود و برای بالا رفتن زحمت زیادی می‌خواست. اما شاید پولی که ملا می‌خواهد به او بدهد ارزش این بالا رفتن را داشته باشد. معلوم نبود ملا چه چیز گرانی در آن بالا دارد. حتما لبخند مهربان ملا معنایی دارد. ملا گفت: دنبالم بیا. بعد خود شروع به بالا رفتن از پله‌های منار کرد. این بار بالا رفتن از پله‌ها برای ملا آسان‌تر بود و نفس کمتری لازم داشت. راهی که قبلا رفته بود برای او تمرینی بود و او را آماده ساخته بود. سرانجام هر دو به بالای منار و هوای آزاد رسیدند. ملا سر حال و راست ایستاده بود، اما مرد فقیر نفسش بند آمده بود و به دیوار تکیه داده بود. ملا دوباره با صدای مهربان پرسید: حالا بگو ببینم از من چه میخوایی؟ مرد فقیر دوباره دستش را دراز کرد. خدا به تو عوض بدهد که به مرد گرسنه‌ای مثل من رحم میکنی. زن هفتم من دعایت میکند و 7 بچه گرسنه‌ام از خدا میخواهند که تو را برکت بدهد. در راه خدا دست خالی مرا پر کن. ملا ریشش را خاراند و پرسید: تا آمدیم بالا که از من جواب بگیری؟ مرد فقیر در حالی که با بی‌تابی دستش را تکان میداد گفت: ای ملای خوب، منتظر جواب تو هستم.
در همان حال که مرد فقیر با امید فراوان دستش را دراز نگاه داشته بود، ملا سینه‌اش را صاف کرد و با تمام قدرت گفت: جوابم این است: نه. فقیر بیچاره تلو تلو خوران از پلکان دراز منار پایین رفت. ملا هم دستش را نزدیک دهانش گرفت و با صدای رسایی که نشان میداد خیلی راضی است از آن ظهر را آغاز کرد. ملا درس خوبی به مرد فقیر آموخت. هنوز صدای پاهای خسته مرد فقیر از پله‌ها به گوش میرسد. تلک تلک تلک. پالان خر ملا. روزی ملا نصرالدین با الاغش به سفر رفته بود. راه پیش پای او بیشتر خاکی و پرگرد و خاک بود و در اطراف جاده فقط صدای کبک هایی که مشغول گشت و گذار بودند به گوش می رسید. گاه به گاه بت‌های خار هم دیده می شد. ملا مواظب حرکت خورشید بود و وقتی که آفتاب کاملا به بالای سرش رسید با خود گفت: وقت نماز ظهر رسیده است. کجا می توانم آب پیدا کنم و وضوئی بگیرم؟ در فکر پیدا کردن آب رفت و رفت تا به نهر کوچکی رسید که در جایی از پایین جاده می گذشت. در آنجا توقف کرد. عبایش را برداشت و بر پشت الاغش انداخت. زیر آستین‌های بلند آن ممکن بود در موقع وضو گرفتن او را ناراحت کند. الاغ ملا سرش را پایین انداخت و به خواب فرو رفت و ملا به سوی نهر سرازیر شد و خودش را به آنجا رساند. او چنان مشغول شستن خود شد که صدای پای الاغ دیگری را که از جاده خاکی می‌گذشت نشنید. ملا مشغول شستن دست و روی خود شد. آنقدر با آب سر و صدا را انداخت که صدای ایستادن الاغ دومی را پهلوی الاغ خود نشنید. هیچ گمان نمی‌کرد که الاغ سوار دومی به الاغ او نزدیک شود و عبای او را که روی الاغش انداخته بود با خود ببرد. ملا کار خود را تمام کرد و الاغ سوار بدون سر و صدا از آنجا دور شد. ملا مهرش را از جیب بیرون آورد و جلوی خود رو به قبله گذاشت و بعد خم شد و نمازش را شروع کرد. نماز ملا خیلی بیشتر از نماز مردم معمولی طول می‌کشید، چون او تمام کلمات و یا لااقل بعضی از آنها را با تأنی و به صدای بلند می‌گفت. بعد از مدتی نماز ملا تمام شد و او با آرامش تمام از کنار نهر به طرف جاده بالا آمد و به الاغ صبورش نزدیک شد. ولی ناگهان یکه خورد و تمام آرامشی را که بر اثر نماز پیدا کرده بود از دست داد، چون عبایش را در جای خود ندید. ملا به جلو نگاه کرد، به عقب نگاه کرد، به دامنه طبیعت وحشی و جنگل اطراف نظر دوخت، ولی در هیچ کجا از کسی اثری نبود. الاغ ملا چرت وسط روزش را میزد. عبای ملا به خودی خود که نمیتوانست به آسمان ها پرواز کند. ملا از الاغش که قیافه حق به جانبی به خود گرفته بود و سر خواب آلود خود را به خاک میمالید عصبانی شد، چون آنجا کس دیگری نبود. ملا افسار الاغش را با خشونت گرفت و گفت: عبای مرا پس بده ای دزد بدجنس. الاغ بیچاره از خواب خوش بیدار شد و لب بالایی خود را بالا برد و عرعر خفیفی کرد که بیشتر شبیه به خمیازه بود. ملا گفت: بله، نشون بده که خواب بودی. میخوای من باور کنم که تو چیزی درباره عبای من نمیدونی؟ من به تو اعتماد کردم که از عبایم مواظبت کنی. حالا بگو اونو کجا قایم کردی؟ سکوت الاغ ملا را بیشتر از عرعرش عصبانی کرد. الاغ بیچاره گوشهای صورتی رنگ خود را به سوی ملا برگرداند. مثل این بود که میخواهد بپرسد: ملا برای چه این همه جار و جنجال به راه انداختی؟ هرچقدر الاغ بیشتر متعجب میشد، آتش خشم ملا بیشتر شعله ور میشد. ملا مدتی جلو و عقب رفت و سر الاغ خود داد زد، ولی فایده ای نداشت، تا اینکه فهمید که الاغش را چطور باید تنبیه کند. ملا پالان الاغ را باز کرد و بر پشت خود انداخت و یکی از بندهای آن را دور گردن و دیگری را دور سینه‌اش بست.
ملا از پالانی که به پشتش گذاشته بود ناراحت بود، ولی از عملی که کرده بود راضی بود، چون الاغش را آنطور که میبایست تنبیه کرده بود. ملا گفت: ببین ای الاغ دزد، تو عبای مرا برداشتی، من هم پالان تو را. الاغ دم سفیدش را با خوشحالی تکان میداد، چون از شر پالان سنگین و گرم خلاص شده بود. ملا که این دم تکان دادن را دید گفت: از من نخواه که پالانت را پس بدهم. تا عبای مرا پس ندهی آن را نمیدم. به من هم بی جهت گله نکن، چون در عوض عبایی که تو از من گرفتی من هم پالان تو را برداشتم تا جای آن بپوشم. حالا هم حرف زیادی نزن و راه بیفت برویم. الاغ فری کرد و به راه افتاد و پشت سر او ملا نصرالدین با زحمت زیاد، در حالی که به جای عبای دزدیده شدهش پالان الاغ خود را به دوش داشت راه. ملا همینطور که به زحمت پالان را با خود میکشید عرق ریزان زیر لب زمزمه میکرد: من این پالان را میپوشم تا تو عبایم را پس بدهی ای الاغ دزد. پنهان شدن در چاه. زن ملا با آن خور و پفتی که شوهرش در خواب راه میانداخت و بیخیال میخوابید نمیتوانست استراحت درست حسابی کند. ملا با وجود صدای جنگ گربه های روی دیوار باغ و یا پارس خستگی ناپذیر سگ همسایه راحت میخوابید و خور و پف میکرد. او حتی میتوانست در موقع بلند شدن صدای عرعر الاغش که در طویل خوابهای آشفته میدید به راحتی بخوابد. ولی زن او اینطور نبود. یک صدای کوچک از بیرون خانه بیدارش میکرد و وادارش میساخت که روی تخت بنشیند. و هر موقع که از زیر پنجره صدایی به گوش میرسید زن ملا شوهرش را تکان میداد و میگفت: بیدار شو، از من دفاع کن. در یک از شبهای مهتابی زمستان زبیده فکر کرد که صدای قدمهای دزدی را شنیده است. او ملا را تکان داد، ولی ملا غلطی زد و دوباره به خواب رفت. زن ملا دوباره همان صدا را شنید. این بار شوهرش را چنان تکان داد که ملا بیدار شد و توی رخت خواب نشست و خمیازه‌ای کشید و پرسید: چه خبر شده؟ زنش گفت: گوش کن، از بیرون صدا می آید. ملا تلو تلو خوران طول اتاق را طی کرد و سرش را از پنجره اتاق خواب بیرون برد و به دنیایی که از نور مهتاب روشن شده بود نظری انداخت. ولی چیزی جز صدای معمولی شبهای دیگر نشنید. زن ملا دوباره گفت: شاید او در گوشه ایستاده باشد تا صدای پایش را نشنویم. در هر صورت تا موقعی که تو بیرون نروی یا نبینی که در حیاط کسی هست یا نه، من نمیتوانم بخوابم. ملا میدانست که زنش این حرف را جدی میزند و میدانست تا موقعی که زنش را راضی نکند نمیتواند راحت بخوابد. پس به ناچار تلو تلو خوران به طرف حیاط به راه افتاد و حس کرد که زنش از پنجره مواظب اوست تا مطمئن شود که هر گوشه ای را که ممکن است دزد پنهان شده باشد نگاه میکند یا نه. ملا از بس آخر الاغش را جستجو کرد الاغ بیدار شد و عرعر شکوآمیزی کرد. ملا اطراف خانه را هم گشت، همه چیز همانطور بود که باید باشد. بعد به سوی اتاق برگشت، ولی از پنجره صدای زنش آمد که میگفت: توی چاه را نگاه نکردی؟ ملا با تعجب جواب داد: هیچ احمقی در ته چاه پنهان نمی شود. زن ملا به او گفت: توی چاه را نگاه کن. ملا حاضر بود که سر این موضوع با همه حتی زنش دعوا کند، ولی آن شب خیلی خوابش می آمد و حوصله این کارها را نداشت. او می‌دانست زودترین راهی که بتواند دوباره بخوابد گوش کردن به حرف زنش است. به زحمت خود را به سر چاه رسانید و زانو بر زمین زد و دستهایش را بر لبه چاه گذاشت. مهتاب به قدری روشن بود که او به آرامی می‌توانست ته چاه را ببیند. ملا در سطح آب چاه مردی را که به شکل و قواره خودش بود دید که به او نگاه می‌کند. صدای ملا در چاه طنین انداخت که می گفت: برای تو جای خوبی است، هیچ اشکالی ندارد که در چاه بمانی. من هم تو را از اینجا بیرون نمی کشم. تو می توانی تا صبح همینجا بمانی.
ملا به خانه برگشت و قبل از خواب جریان را برای زنش تعریف کرد. زن ملا پرسید: آیا مطمئنی که او نمیتواند از چاه بیرون بیاید؟ ملا در حالی که به خواب میرفت جواب داد: بله، مطمئن هستم. زن ملا دوباره پرسید: من میخوام اونو ببینم، تو هم با من میای؟ ولی جوابی از ملا نشنید، چون او به خواب رفته بود و خر و پف میکرد. زن ملا میترسید که تنها به حیاط برود، با اینکه از پنجره دیده بود که ملا سراسر حیاط را با دقت دیده و همچنین به حرف ملا اعتماد داشت که گفته بود دزد نمیتواند از چاه بیرون بیاید. باز هم نتوانست طاقت بیاورد. آهسته بیرون رفت و بی آنکه صدایی بکند زانو زد و به داخل چاه خیره شد. ولی در آنجا هیچ کس دیده نمیشد. حتما او جایی در سایه های چاه مخفی شده بود. ولی چیزی که او را به تعجب انداخت صورت پر از تعجب زنی با چشمان گرد و همسن خودش بود که از ته چاه به او نگاه میکرد. به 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 به! این صدای تعجب آمیز از زن ملا بود که میدید زنی در دزدی شبانه شرکت کرده است. او با عجله به اتاق برگشت تا این خبر عجیب را به شوهرش بدهد. وقتی که بالای سر او رسید با صدای خشمگین گفت: راستی که خجالت دارد. چه مرد نترسی است! آیا حالا که خودش توی چاه مخفی شده کافی نیست که زنش را هم همراه خودش آورده؟ سوزن لرزان. روزی ملا نصرالدین در بازار مشغول گشت و گذار بود. سرش را به راست و چپ برگرداند و دوستان خود را در حال خرید و فروش و چانه زدن دید. ملا شلوغ پلوغی بازار را دوست داشت. در آنجا او می توانست همیشه کسانی را که از سفرهای دور و نزدیک می آمدند ببیند. سر چهارسوق بازار ملا عده‌ای را دید که سرهای خود را نزدیک به یکدیگر گرفته بودند و درباره چیزی که در دست یکی از ساربانها بود بحث می کردند. ملا جلو رفت تا بفهمد که آنجا چه خبر است. پس از مدت کوتاهی قیافه مشخص ملا در بین جمعیت خودنمایی می کرد. همه مردم به ملا سلام کردند و او هم جواب سلام آنها را داد. یکی از آنها به او گفت: ما توی این فکریم که این چیست؟ وقتی که این ساروان سوار بر شتر از کویر رد می شده آن را روی زمین پیدا کرده است. ساربان دنباله داستان را خودش اینطور ادامه داد: من از شترم پایین آمدم و آن را از روی زمین برداشتم، ولی نمیدانم چیست. فکر کردم که مردم دانای شهر می توانند بفهمند که این چیست، ولی هیچ کس حتی حدس هم نمی تواند بزند که این چیست. یکی از آنها دنباله حرف ساربان را گرفت و گفت: ملا، شما خیلی چیزها می دانید و می توانید به ما بگویید که این چیست؟ این مرد به شهر آمده بود تا هلوهای خود را بفروشد و در بازار این جمعیت را دیده بود. ملا نصرالدین به جعبه کوچک گردی که روی کف دست آفتاب سوخته ساربان بود خیره شد. این جعبه فلزی بود و رویش شیشه‌ای. توی جعبه یک سوزن کوچک و یک صفحه گرد بود که دور تا دورش حروفی قرار داشت. هنگامی که جعبه تکان می‌خورد سوزن می‌لرزید، ولی همیشه در یک جهت می‌ایستاد. ملا جعبه را در دست گرفت و آن را این طرف و آن طرف تکان داد. سوزن می‌لرزید، ولی همیشه رو به شمال می‌ایستاد. ملا ریشش را خاراند. این به آن معنی بود که او سخت در فکر است. بعد جعبه را به موسی داد. ساربان پرسید: خب آیا فهمیدید که این جعبه چیست؟ جمعیت با امید زیاد منتظر جواب بودند. آنها انتظار شنیدن کلمات پرمعنایی را داشتند. حس کنجکاوی آنها تحریک شده بود و می‌خواستند بفهمند این چه چیزی است که هرچقدر آن را تکان بدهند باز هم یک نقطه ثابت یعنی قطب شمال را نشان می‌دهد. ملا برای لحظه ریشش را خاراند و چیزی نگفت. بعد ناگهان عجیبترین کار ممکن را کرد. یعنی اول گریه کرد و بعد خندید. او این کار را چند بار تکرار کرد. هی گریه میکرد و بعد میخندید. هی میخندید و گریه میکرد. هی گریه میکرد و میخندید.
بعضی از مردم پرسیدند ملا چرا گریه میکنی؟ و دیگری هم پرسیدند چرا میخندی؟ یکی از آنها گفت این خیلی عجیب است که آدمی مثل ملا در یک وقت هم گریه کند و هم بخندد. ملا به آنها گفت دلیلش را به شما میگویم. در همین موقع تمام مردها و پسرهایی که در بازار بودند دور ملا جمع شدند تا کلمات پرمعنی ملای دانا را بشنوند. آنهایی که ملا را نمی شناختند به وسیله دیگران از جریان علم و دانایی او آگاه شدند. زنان هم چادرهایشان را روی صورت خود کشیدند و مشغول صحبتهای بیخودی شدند تا در آن محل بمانند. عاقبت ملا گفت من گریه کردم چون هیچ کدام از شما عقلش نمی رسد که بفهمد این جعبه گرد و سوزن لرزان چیست. چقدر شما بی فکر هستید. من به جای همه تان باید خجالت بکشم. بعد ملا به یکی یکی آنها خیره شد و دید که همه از کم اطلاعی خود خجالت زدند. حتی پسر بچه ها هم از شرم سرهایشان را به زیر انداخته بودند. زنها در حالی که زیر چادرهایشان مخفی شده بودند خوشحال بودند از اینکه کسی از آنها انتظار علم زیادی ندارد، چون آنها تمام وقتشان را صرف خانه و بچه ها می کردند. سرانجام یکی از آن جمع که از همه زرنگتر و شجاعتر بود و ملا را بهتر از دیگران می شناخت موضوع صحبت را عوض کرد. ملا شما به ما گفتید که چرا گریه کردید. حالا به ما بگویید که دلیل خنده تان چه بود؟ ملا در حالی که میخندید جواب داد من خندیدم چون خودم هم نمیدانم که این جعبه چیست. بزرگ خانواده. روزی ملا نصرالدین در منزل یکی از فرش فروشان به شام دعوت داشت. خانه زیبای تاجر و حیات بزرگ آن به ملا نشان میداد که از خرید و فروش فرش و قالی چه نفع سرشاری عاید انسان می شود. خود صاحب خانم بیمیل نبود که این موضوع را به او بفهماند، ولی شکوه و جلال خانه خود به خود همه چیز را بازگو می کرد. پیش خدمت‌ها ملا را به اتاقی که سراسر از قالی ابریشمی فرش شده بود و صاحب خانه بر صدر آن نشسته بود راهنمایی کردند. صاحب خانه در تمام مدت از موفقیت خود در کارهای تجارت فرش حرف می‌زد و کاملا مقام ملا و ارزش لباسهای فاخر او را از یاد برده بود. وقتی که تاجر می‌خواست اهمیت کسب و تجارت و مقام خود را به رخ ملا بکشد می‌گفت من به مادر بچه‌ها دستور دادم، یا اینکه می‌گفت پسرم با اجازه من، و یا میگفت برای دخترم نقشه کشیدم که تاجر باشی به فامیل خودش هم افتخار میکرد و مغرور بود. وقتی که زن او با چادر رویش را میگرفت و تند از گوشه اتاق رد میشد میگفت همسر نازنین من، چقدر زندگی ما بو بسته است. درست است که من بزرگ فامیل هستم، ولی این جمیله است که ما را خوب نگاه داشته است. وقتی که دخترهایش آهسته از میان اتاق رد می شدند و از زیر روبندشان ملا را نگاه می کردند، او با صدای محبت آمیزی می گفت اختر من و نادره من. آنها کمک دست مادرشان هستند. هیچ کدام از دخترهای دنیا مثل دخترهای من حاضر نیستند اینطور به مادرشان کمک کنند. وقتی که دو پسر او به درون اتاق می آمدند، تاجر دستی به شانی آنها می زد و می گفت جمشید من و رستم من. آنها بزرگ می شوند تا عصای زمان پیری من باشند. همین حالا هم همه فامیل چشم امیدشان به آنهاست. ولی ملا که به قدر کافی عاقل بود به میزبان خود نگفت که چقدر این دو پسر در مکتب شلوغ می کنند و روزی نیست که مکتب را به هم نریزند. ملا به شنیدن داستان موفقیت مرد تاجر خیلی علاقه داشت، اما نه آنقدر که تمام وقت صحبت را بگیرد. او فکر میکرد که صاحب خانه عاقبت فرصت صحبت کردن را به او خواهد داد و به همین جهت هر وقت که مرد تاجر حرفش را میبرید تا نفسی تازه کند،
ملا دهانش را برای حرف زدن باز می کرد، ولی تاجر که وقت کمی برای تازه کردن نفسش لازم داشت مجال صحبت کردن به او نمیداد. هنگامی که زن تاجر و دو دختر نمونهش البته به قول صاحب خانه با کمک پیش خدمتها سفره را میچیدند، ملا به کلی گیج شده بود. خیلی چیزها بود که میخواست بگوید ولی فرصت پیدا نکرده بود، چون تاجر تمام وقت از وضع کار و فامیل خود صحبت کرده بود. ملا در این فکر بود که آیا ممکن است راه دیگری پیدا شود که بیشتر از این عذاب نکشد. پیش خدمت ها ابتدا سفره قلمکار بزرگی در وسط اتاق پهن کردند و بعد یک سینی مسی پر از غذا آوردند و غذاها را روی سفره چیدند. 7 ظرف آبدوغ آورده بودند. آنها اول مشغول خوردن آبدوغ شدند. مرد تاجر گفت: من مثل همه بزرگان خانواده هستم. زن و دخترم با من غذا میخورند. چون شما ملای ما هستید هیچ اشکالی ندارد که آنها هم سر سفره بیایند. من اجازه میدهم که وقت غذا خوردن روبنده هایشان را هم بالا بزنند. پس از تمام شدن آبدوغ خوردن غذا که شامل تخم مرغ سرخ کرده بود شروع شد و بعد از آن پیش خدمت ها یک ظرف بزرگ پلو و یک ظرف کوچک مرغ پخته آوردند. در این موقع مرد تاجر گفت: مهمان عزیز ما زحمت میکشند و مرغ را قسمت میکنند. ملا که متوجه زرنگی صاحب خانه شده بود فکر کرد کاری بکند که تکه کوچک مرغ به خودش نیفتد. چاقویی برداشت و افراد سر سفره را که با خود او 7 نفر می شدند شمرد. ولی او عادت داشت که همیشه مرغ را بین خودش و زنش تقسیم کند و آن وقت کمی هم باقی می ماند. برای ملا که در حساب سررشته چندانی نداشت قسمت کردن مرغ به 7 تکه مساوی کار مشکلی بود. او که از گرسنگی دلش ضعف رفته بود با شک و تردید چاقو را روی مرغ حرکت می داد. ناگهان صاحبخانه گفت: البته من همیشه مثل تمام بزرگان خانواده خودم مرغ را بین افراد سر سفره قسمت می کنم. ملا تکرار کرد: مثل بزرگان خانواده. یک مرتبه فکری برای تقسیم مرغ به خاطر ملا رسید و گفت: شما که بزرگ فامیل هستید باید قسمتی که به مقامتان بخورد بردارید. تاجر لبخندی زد و چشمش را به سینی پرگوشت مرغ دوخت، چون فکر میکرد که تنها قسمتی که به درد او میخورد همانجاست. ملا دوباره گفت: البته بزرگ فامیل بایستی سر مرغ را بردارد، چون شما بزرگ و سر فامیل هستید. و با ضربه تند سر مرغ را که به تنش آویزان بود برید و در بشقاب تاجر انداخت. ملا دوباره گفت: و اما عیال شما، همانطوری که شما بارها گفته اید ایشان فامیل شما را با هم خوب و متحد نگه می دارد. چه قسمتی برای او از گردن مرغ که سر را روی بدن نگه می دارد بهتر است؟ ملا بلا فاصله گردن مرغ را با ضربه برید و در بشقاب زن صاحبخانه انداخت. بیچاره زن تاجر مجبور بود گردن مرغ را بخورد، ولی آرزو می کرد که از سینه سفید مرغ هم سهمی ببرد. ملا رو به تاجر کرد و گفت: حالا برای 2 دختر نجیب و نازنین شما که همیشه کمک دست مادرشان هستند. و بعد 2 بال مرغ را قطع کرد و در بشقاب دختران گذاشت. یکی برای تو نادره و یکی هم برای تو اختر. دختران گرسنه که انتظار قسمت بهتری از مرغ را داشتند با حسرت به بدن چاق مرغ نگاه کردند، ولی چیزی نگفتند. ملا دوباره گفت: اما برای 2 تکیه‌گاه فامیل 2 پای مرغ بهترین قسمت است، چون پاها تکیه‌گاه بدن هستند. پس یکی برای تو جمشید و این یکی هم برای تو رستم عزیز. برای اولین بار بود که مرد تاجر نمیتوانست چیزی بگوید. همیشه اهل فامیل به او اجازه حرف زدن میدادند، ولی حالا نوبت ملا بود. ملا آخر کار گفت: از مرغ چیزی غیر از بدنش باقی نمانده است.
و در همان حالی که تمام مرغ را در بشقاب خود میگذاشت گفت: تمام قسمت‌های مهم و قسمت‌هایی که معنی به خصوصی دارند تقسیم و تمام شدند. عیبی ندارد. هرچه باقی مانده برای من کافی است. هیچ کس حرفی نزد. ملا مشغول خوردن مرغ و پلو شد تا جایی که میتوانست دهانش را پر میکرد. زن و بچه‌های تاجر هم به او چشم دوخته بودند تا مگر چیزی بگوید و کاری بکند. ولی او چیزی نداشت که بگوید و ساکت بود. کلاغ و صابون. روزی زن ملا نصرالدین برای شستن رخت به کنار نهر آب رفت. او با خود یک چوب پهن آورده بود تا با ضربه های آن لباسها را پاکیزه کند. او آن روز یک تکه کوچک صابون زرد رنگ نیز همراه خود آورده بود تا به لباسها بمالد. این صابون برای او خیلی پرارزش بود، چون اگر هم میخواست آن را از بازار بخرد میبایست پول زیادی در عوض آن بدهد و اگر هم میخواست خودش روغن جمع کند و در حیاط خانه خودش روی کتری صابون بسازد کار بسیار مشکلی بود. ولی حالا چه فرقی برای او میکرد، چون او لباسها را در آب سرد نهر به وسیله ضربه های چوب میشست. غالبا زنان زیادی به آنجا می آمدند که همه لباس می شستند، ولی اتفاقا آن روز زن ملا کنار نهر تنها بود و به جز کلاغ سیاه و بزرگی که روی شاخه های درخت بید نشسته بود و با قارقارش به زن ملا خوش آمد می گفت، کس دیگری در آن دور و بر نبود. زن ملا خیلی دلش می خواست که زنان دیگری هم آنجا باشند تا در موقع رخت شستن با آنها حرف بزند. ولی اگر آنها آنجا بودند ممکن بود از زن ملا بخواهند که از صابون گرانبهایش سهمی هم به آنها بدهد. ملا دیروز این صابون را برای او از شهر خریده بود. او در بازار تربچه‌های خود را به قیمت خوبی فروخته بود. زنش هم میبایست قدر این صابون را بداند و در مصرف آن صرفه‌جویی کند تا صابون مدت زیادی با آنها خدمت کند. در حالی که کلاغ از بالای درخت قارقار میکرد، صدای ضربات چوب زبیده بر روی لباسها به گوش میرسید و او هیچ توجهی به وجود کلاغ نداشت. ناگهان آن پرنده بزرگ سیاه از بالای درخت به سوی زن ملا خیز برداشت. زن ملا هم از ترس با دستهای خود صورتش را پوشاند تا از حمله کلاغ در امان باشد. ولی کلاغ برای زن ملا خیز بر نداشته بود. او با نوک تیزش تکه صابون را از سبد زن ملا برداشت و به بالاترین شاخه درخت بید پرید. زبیده فریاد زد: صابونم، صابونم. صدای زن ملا خیلی بلند بود. صابونم، صابونم، زود باش صابون منو پایین بنداز. صدای زن ملا انقدر قوی و بلند بود که در ده به خوبی شنیده میشد. ملا که نزدیک دروازه بزرگ ده با 2 نفر از رفقایش سرگرم صحبت بود صدا را تشخیص داد. زن نازنینش میبایستی در معرض خطر بزرگی قرار گرفته باشد که اینطور فریاد میکشد. ملا پا به دو گذاشت تا به نجات او برود. دنبال عبای بلندش در اثر جریان هوا بالا پایین میرفت. وقتی که به زنش رسید پرسید: زن عزیزم چه خبر شده؟ من تو رو نجات میدم، چه خبر شده؟ زبیده دوباره فریاد زد: صابونم، صابونم. ملا در حالی که به پول زیادی که برای صابون پرداخته بود فکر میکرد پرسید: صابونت چی شده؟ زبیده جواب داد: یک کلاغ بزرگ اونو به منقارش گرفت و برد. وای که این همون صابونی بود که تو دیروز به من دادی. دیگه چه موقع من میتونم یه چنین صابونی داشته باشم؟ ای وای، ای وای. وقتی که ملا ماجرا را شنید اول مثل زنش دلش به حال صابون سوخت، چون یادش بود که دیروز در بازار شهر چه پول گزافی برای آن پرداخته بود. ملا به درخت نگاه کرد و پرهای سیاه کلاغ را دید. ناگهان فهمید که این ماجرا چطور اتفاق افتاده. به زنش گفت: ببین، تو رنگ لباس کلاغ را میبینی؟ زن ملا با تعجب از اینکه چرا شوهرش چنین سوالی کرده گفت: بله که میبینم، لباسش سیاه است. ملا نصرالدین گفت: بله، خیلی سیاه‌تر از کثیف‌ترین لباسهای ما. او صابون را بیشتر از ما لازم دارد چون خیلی کثیف است. بگذار صابون برای او باشد. دم الاغ ملا.
ملا نصرالدین در حیاط را باز کرد تا همسایه آبیارش داخل شود. کار این مرد مواظبت از چشمه‌های زیرزمینی بود که آب را از کوهستان به داخل ده می آورد. بعد از سلام و احوالپرسی ملا از او پرسید: چرا امروز پا برهنه ای؟ مرد آبیار در حالی که پایش را می‌خاراند جواب داد: چون کفش‌هایم را گم کردم. ملا گفت: ماجرا را از اول بگو. و این همان چیزی بود که حسین از اول می‌خواست آن را شرح بدهد. هر دو زیر درخت انگور نشستند و حسین داستان کفش‌های گم شده‌اش را با صدای آهسته و ملایم شروع کرد. دیروز رفتم به مهمانی. ما روی هم 10 نفر بودیم. همگی کفش‌هایمان را در آوردیم. من نفر آخری بودم که به آنجا رسیدم. آنجا 9 جفت کفش دیدم و هیچ کدام از آنها به تازگی و نوعی کفش‌های من نبود. من هم کفشم را پیش کفش‌های دیگر گذاشتم و داخل شدم. حرف زدیم و چای خوردیم. چای خوردیم و حرف زدیم. حرف زدیم و چای خوردیم و خندیدیم. ملا ریشش را خاراند و سرش را تکان داد که نشان بدهد به حرفهای او گوش می‌دهد. او به شنیدن درد دل مردم عادت کرده بود. مرد آبیار در دنبال حرفهای خود گفت: آنهایی که آنجا بودند یکی یکی رفتند به خانه‌هایشان. من نفر آخری بودم که از اتاق بیرون آمدم. وقتی که بیرون را نگاه کردم چه دیدم؟ ملا به پاهای برهنه حسین نگاه کرد و حد زد: دیدی کفشایت آنجا نیست. حسین گفت: همینطوره. مرد آبیار فکر کرد که میتواند امیدی داشته باشد. چون ملا پرسش اول را سریع و به خوبی جواب داده بود. بعد حسین پرسش مشکل تری را پرسید: کفش‌های من چطور شده؟ ملا جواب داد: یکی از آن 9 نفر آنها را با خودش برده. حتما میخواسته با تو شوخی کند. حسین که خوشحال بود از اینکه ملا همه چیز را فهمیده است گفت: بله، ولی کدام یک این کار را کرده است؟ ملا گفت: باید این را بفهمم. آنها ساکت نشستند. ملا در این فکر بود که راه چاره‌ای پیدا کند. زن ملا هم پشت سر هم برایشان چای داغ می آورد تا آنها را در فکر کردن کمک کرده باشد. عاقبت ملا فکری به خاطرش رسید و گفت: با 9 مرد بگو که همگی فردا صبح با هم به خانه من بیایند. من آنها را امتحان می کنم. امتحانی که حتما معلوم می کند کدام یک کفش طلا برداشته است. روز بعد ملا سخت مشغول بود. اول در باغچه‌اش زانو زد و چیزهایی از زمین جمع کرد و بعد به آخر الاغش رفت. در موقع بازگشت زنش را صدا زد تا با تنگی که دهانه نازک و باریکی داشت آب روی دستش بریزد. بعد رفت دم در خانه‌اش نشست تا آن 10 نفر بیایند. او سراسر ده را زیر نظر گرفت. وقتی که آنها آمدند بعد از سلام و احوالپرسی همیشگی ملا به آنها گفت: من میدانم که یکی از شما در مهمانی دیروز کفش این مرد را برده است. همه آنها یکی یکی با تعجب گفت: من این کار را کردم؟ ملا جواب داد: در هر صورت بهتر می شود اگر شما کفش این مرد را همین حالا پس بدهید و زحمت را کمتر کنید. آنها به یکدیگر نگاه کردند. از نگاهشان معلوم بود که به هم میگویند: تو این کار را بکن، ولی هیچ کدام چیزی نگفتند. ملا گفت: این خیلی آسان است که بفهمم چه کسی این کار را کرده است. ملا در حالی که به صورت آنها نگاه میکرد تا بفهمد چه کسی از همه مضطرب‌تر است گفت: من میخواهم که شما یکی یکی توی طویله پیش الاغ من بروید و در را پشت سر خود ببندید. هر کدام از شما باید نوک باریک دم الاغ مرا با دست بگیرد آن را بکشد، البته با ملایمت. وقتی دزد کفش دم الاغ را بکشد الاغ ارعر می کند. آنها همانطور که ملا گفته بود عمل کردند. هر کدام از آنها در طویله را پشت سر خود بست و بعد از دقیقه‌ای بیرون آمد.
ولی الاغ ملا حتی یک بار هم عرعر نکرد. حسین با ناراحتی به ملا گفت آزمایش شما نتوانست کاری انجام بدهد. ملا با خنده گفت حالا تازه اول کار است و بعد رو به مردها کرد و گفت من میخواهم یکی یکی شما از پیش من رد شوید و بینی و ریش مرا یک بار با دست راست و یک بار با دست چپ لمس کنید. مردها هم از جلوی ملا رد شدند و هر کدام ریش و بینی او را لمس کردند. اول با دست راست و بعد با دست چپ. آخر سر آخرین نفر هم از جلوی ملا رد شد. ملا به او اشاره کرد و گفت تو کفش‌ها را برداشتی. تو آنها را پنهان کردی. کفش‌ها را به صاحبش پس بده. مرد که اسمش داریوش بود با چهره قرمز و صدایی لرزان گفت این کار فقط یک شوخی بود. کفش‌های او حالا در خرجین الاغ من است که دم در خانه ایستاده است. ولی شما از کجا حد زدید که من این کار را کردم؟ ملا با خنده گفت این کار آسانی بود. دستهای خودت را بو کن. داریوش دستهایش را بو کرد ولی بویی غیر از بوی همیشگی چرم زین الاغش و ابزار کارش و آخرین غذایی که خورده بود به مشامش نرسید. ملا گفت حالا دستهای دیگران را بو کن. داریوش دست دیگران را بو کرد و گفت زیتون. دستهای همه بوی زیتون میدهد. زیتونی که از باغچه شما در آمده. در همین موقع عرعر دوستانی الاغ ملا بلند شد. الاغ با آرامی از طویله بیرون آمد. او حدس میزد که به قدر کافی در طویله تنها بوده است. ملا با مرد دستور داد دم الاغ را هم بو کن. سر دمش را بو کن. تنها تو ترسیدی که دم الاغ را بکشی مبادا که او عرعر کند و دزد شناخته شود. داریوش دم الاغ را گرفت و انتهای آن را نزدیک دماغ خود برد و بعد گفت زیتون. این هم بوی زیتون میدهد. حالا دیگر مقصود از آزمایش ملا به همه آنها معلوم شده بود. راستی که امتحان بسیار خوبی بود. داریوش خندش گرفت و همه آنها با هم خندیدند. آن وقت داریوش از خانه بیرون رفت تا کفش‌ها را از خرجین الاغش بیاورد.